به نظر شما چی میتونه دو تا آدم کاملا متفاوتو که تو دو تا دنیای کاملا متفاوت زندگی میکنن به هم برسونه؟ تصادفات؟ بدون شک نه. چون چیزی به اسم تصادف وجود نداره، به خصوص وقتی پای عشق در میون باشه. بازم تو؟ آسلی دخترم حاضری؟ دیرمون میشه به خدا. دارم میام مامان. وای چقدر شیک شدی. راست میگی آسلی ها؟ به نظرت بهتر نیست شلوار بپوشم؟ دستمال گردنم چطوره؟ در بیارم یا باشه؟ مامان جون خیلی خوب شدی، نگران نباش. استرس داری عزیزم؟ یکم. دخترم هرچی باشه 1 سال کار نکردم. ایشالله که به خیر بگذره. خیالت راحت مامان جون، به خیر میگذره. مگه میتونن بهتر از تو پیدا کنن؟ کسی که یه بار غذای تو رو بخوره دیگه نمیتونه بی خیالش بشه. کار شکرانت هم همینا رو میگم. به اونم استرس دادم. البته من چند سال تو آشپزخونه کارخونه ها کار کردم، برای مدیر غذا درست میکردم، خیلی ازم راضی بودن. ولی اینا فرق میکنن، اگه کارمو نپسندن چی؟ مامان جون اصلا نگران نباش، همه چی به خیر و خوبی میگذره. دخترم ایشالله خوشگلم، ایشالله. بریم دخترم، دیر نکنیم. بیا. اصلی حسابی تو این کار وارد شدی یا دختر؟ جدی میگی؟ خیلی ممنون استاد. یه لحظه. استاد این طرح امروزمه، چطور شده؟ به نظرتون میتونیم درستش کنیم؟ خیلی قشنگه. آره که میتونی. پس زودتر شروع کنیم. باشه. چه بساطیه، از صبح تا حالا همه سر پام. آقا مرادم که یه ریز غور میزنه. سالن پر از مشتریه. کمک میخوای قنچه جون؟ نیکیو پرسش. از صبح یه پام تو آشپزخونه است، یه پام تو سالن. مشتریا تمومی ندارن. خدا رو شکر که امروز از اینجا خلاص میشن. امروز؟ جدی میخوای استعفا بدی؟ مطمئنی؟ بله که مطمئنم، همه کارمم کردم. چطوره؟ وای حرف نداره دختر، عکسش اینه، خودش دیگه چیه؟ من که بهت گفته بودم. وای اینجا که از عشق خبری نیست. داری میری اونجا کار کنی یا اینکه مگه چیه خوب؟ مگه بعد هم کار کنم هم نیمه گم شدم و پیدا کنم؟ چه اشکالی داره؟
مردم منتظر سفارششونن، شما وقت تلف میکنین. کیک هنوز حاضر نیست؟ داره حاضر میشه آقای مدیر. همونقدر که گفتم توجه کردی دیگه نه؟ مشتری یکی از دوستای صمیمی رئیسه، نمیخوام مشکلی پیش بیاد. اصلی اونو ول کن، سفارشو باید تو ببری. چشم آقای مدیر. برو یکم به قنچه کمک کن. چیزی نمونده کیک حاضر بشه، من میارمش. کار زیادی نداریم. باشه استاد. بفرمایید با کی کار دارید؟ من برای کار اومدم. شکران خانم اطلاع دارن. بگین امل اومده. لطفاً یه لحظه. بفرمایید داخل لطفاً. خیلی ممنونم. امل جون عزیزم خوش اومدی. راحت اومدی یا نه؟ بریم تو. خداحافظ عزیزم. برو به سلامت نهاد جون. من در مورد همه چیز با سلدا خانم حرف زدم. گفتم کجاها کار کردی و چه آشپز خوبی هستی. ایشالله که میپسندن. ایشالله. شکران. به خاطر مشکلات کمرم و عملی که کردم و فیزیوتراپی نزدیک 1 سال کار نمی کنم. همه فشار زندگی رو دوش اصلیه. دانشگاه هم نتونست بره نه؟ نه نتونست. با وجودی که رتبه‌شم خیلی بالا بود خیلی براش ناراحتم. شکران. اصلی حتما باید امسال بره دانشگاه. برای همینم این کار خیلی خیلی برام مهمه. نگران نباش، من هر کاری بتونم میکنم. حالا بیا با سلدا خانم آشنات کنم. سلدا خانم چه جور آدمیه؟ تو وقتی کارتو درست انجام بدی هم خوش اخلاق هم مهربون. بیا بریم. سلدا خانم. وای خدای من، چهره شناخته شده دنیای کار و تجارت براک مظهرخلو در شرایط بسیار غافلگیر کننده گرفتار شد. پسرم تا آخرش منو. سلدا خانم حالتون خوبه؟ آره خوبم. چیزی میخواستی بهم بگی؟ در مورد یکی از آشپزایی که میشناختم باهاتون صحبت کرده بودم. امل خانم. خوشوقتم. شکران خانم شرایط اینجا رو بهت میگه. اگه موافق بودی میتونی از فردا صبح بیای کارتو شروع کنی. البته غذای فردا با توه. ببینیم خوشمون میاد یا نه. هر طور سلام میدونی. براک این چه وضعی آخه؟ چه بوی بدی میاد. پسرم بیدار شو. پسرم لنگ ظهر عزیزم. براک مامان چرا انقدر صدا میکنی؟ باشه خودت ببین پسرم. بازم عکست تو خبرای اینترنته. این چندمین باره. پاشو ببینم. مگه بابات 100 بار بهت هشدار نداده؟ این کیه پیشت؟ این دختر کیه؟
آقا بوراک، این خانم دوست دختر جدیدتونه؟ براک خان از چایلا آقا خانم بوراک. جدا شدی؟ میشه آقا لطفاً بوراک، جواب بدین؟ الان باهاشون آشنا شدی؟ آقا بوراک، نگیر آقا نگیر نگیر ببینم. دوستمه مامان. واسه من دروغ سر هم نکن. راستشو به هم بگو. نکن از چایلا جدا شدی. نه مامان. پس چرا باید همچین خبری ازت پخش کنن؟ اونم با این عنوان مسخره. نمیدونم چه جوابی داری به چایلا بدی. من چه جوابی دارم به مادرش بدم. براک ببین منو تو چه شرایطی میذاری؟ بی خیال مامان، قر نزن دیگه. لازم نیست چیزی رو توضیح بدیم. دوست دختر ولکانه. دوست دختر ولکان؟ دوست دختر ولکانه؟ یه لحظه قلبم ریخت. خیالم راحت شد. قربونت برم الهی، داشتم سکته میکردم به خدا. نه مامان جون، ولکان زودتر رفت بیرون، ما پشت سرش رفتیم. وقتی دیدم عکاسا دارن عکس میگیرن عصبانی شدم. ولکانی که میشناسی از عمو میترسه، برای همین زودتر رفت بیرون. واسه کوزام همه سر من شکست. پسر عزیزم قربونت برم، مثل قهرمانا خودشو فدا کرده. بهت افتخار میکنم پسر عزیزم. صبح بخیر. صبح بخیر ادا جون. صبح بخیر دخترم. صبح بخیر بابا جون. ادا جون صبحونتو بخور بریم. با دوستام قرار دارم، میخوایم با هم صبحونه بخوریم. خیلی خوب پس بریم. ممنون. او پسرمو سرخیز شدی؟ مثل اینکه خبرها رو ندیدی؟ نه ندیدم. بیخیال. باز دیشب چی کار کردی؟ هیچ کار بابا. یه جوری میگی انگار منو نمیشناسی ها. میدونی که نمیتونم دل دخترای خوشگل رو بشکنم، به خصوص وقتی مست میشه. آها آره خب میدونم. خب بعدش چی شد؟ خواستن ازتون عکس بگیرن تو هم شر به پا کردی نه؟ چی کار میکردم؟ میذاشتم چایلا ببینه؟ نمیدونم چی باید بگم. تو دیگه چه جور آدمی هستی؟ هنوز یه هفته نشده دختر رفته ازمیر. تازه ادعات میشه دوستش داری. اینجوری دوستش داری؟ دوست داشتن دلیل نمیشه فقط با یه دختر باشیم پسر جون. من که میگم این دفعه کار تمومه. خیال باطله. میخوام بگم دختر دوست دختر تو بود. دوست دختر من؟ وای به حالت اگه همچین دروغی بگی بوراک. حالا که گفتم تو شرکت میبینمت. بوراک حل پسر. الچین خانم فرمایش دیگه نداری؟ نه خیلی متشکرم. چایلا خانم شما؟ نه ممنون. نوش جونت. بازم ازش خبر پخش شده دیدی؟ باورم نمیشه. چی شده چایلا جون؟ بوراک مظهرقلو پسر نهاد مظهرقلو یکی از سرمایه‌داران بزرگ استانبول در شرایط سختی گرفتار شد. بوراک که به همراه دوستانش برای خوشگذرانی شبانه به بار رفته بود، در حالی که به همراه دختری زیبایی از بار خارج میشد با خبرنگاران و عکاسان درگیر شده و از آنها خواست از وی عکس نگیرند. در این بین سوالی که مطرح می شود این است که چایلا چه عکس‌العملی نشان خواهد داد. میبینی چه کارایی میکنه مامان؟ گندشو در آورده. چایلا جون آروم باش. چطوری آروم باشم مامان؟ یه لحظه نمیشه تنهاش گذاشت، همش باید مراقبش باشم. خب شاید یکی از دوستاشه. مامان عکس‌ها رو نمیبینی؟ به نظرت این دختر دوست عادیه؟ نه تموم شد، این بار واقعا تموم شد. عزیزم یه دقیقه صبر کن. این کارو میکنم اون کارو میکنم چیه؟ اول یکم آروم باش، صبر کن ببین بوراک چی میگه.
اگه واقعا اونجوری که فکر میکردی بود، هر کاری که لازمه بکن. عاقل باش، به حرفم گوش کن. وای براک، یه بارم شده از من مایه نذار. صبح بخیر. صبح بخیر. صبح بخیر. عشقت اومد. کی میگه اون عشق منه وا؟ اینقدر حرف نزن، برو سفارششو بگیر. چرا من بگیرم؟ خودت بگیر. اگه بخوای اینقدر خنگ باشی همینجوری تنها میمونی ها. مگه تنهایی چشه؟ من از وضعیتم راضیم. تازه اگه سفارشو بگیرم چی میشه مگه؟ چی میشه؟ بدون که وقتی تو با قدمای سنگین به سمتش میری اون منتظرته. شاید موقع حرف زدن چشم تو چشم هم بشی. شاید از تو خوشش بیاد بخواد دستتو بگیره. شاید وقتی دستای همدیگه رو گرفتین قلباتون شروع کنه به تپیدن. احساس میکنین یه عالمه پروانه داره تو قلباتون بلبال میزنه. بعد یه دفعه یه نیروی خیلی قوی شما رو میکشونه به سمت همدیگه. وقتی اون برای بوسیدنت یواش بهت نزدیک میشه، نه خیرم. دیگه چی؟ چرا اصلی چیه مگه؟ چون داستانی که گفتی مال قصه هاست. هیچ وقت پرنس عاشق یه دختر دهاتی نمیشه. به همین خیال باش عزیزم. من اون کیک توت فرنگیه رو میخواستم. راستی تا یادم نرفته کیکاتون خیلی خوشمزه است. رسما عاشقشونم. کیکامونو اصلی خانم درست میکنه. واقعا دستتون درد نکنه. خیلی ممنون. نوش جونتون. خیلی ممنون. اصلا هم اینجوری نگاه نکن. خوب کاری کردم. دخترا کیک حاضره. دست درد نکنه. لطفاً عصبانی نشی قربان. حق با شماست. سفارشتون یکم طول کشید ولی نیاز نیست به رئیس زنگ بزنین. سفارشتون حاضره. یکم دیگه به دستتون میرسه. سفارش هنوز حاضر نیست؟ الان آماده میکنم. یکم دست به جنبون. زود باش. عجله کن.
خدا رو شکر طوری نشد. حواست کجاست؟ چیزی نموده بود بزنی بهم. وقتی بپری وسط خیابون همین میشه دیگه. برو دعا کن ماشینم طوریش نشد. ماشینت؟ کم مونده بود له بشم اون وقت تو به فکر ماشینتی؟ تو میدونی این ماشین چقدر گرونه دختر جون؟ منظورم اینه که اگه طوری میشد نمیتونستی خسارتشو پرداخت کنی. نمیتونستم بدم چون اونی که مقصر تویی نه من. ببین جایی که تو بعد راه بری وسط خیابون نیست، پیاده روه. از اونجایی که تا حالا یاد نگرفتی از این به بعدم حتما یاد نمیگیری. تو دیگه چه جور آدمی هستی؟ به جای معذرت خواهی داری حاضر جوابی میکنی؟ اگه قرار باشه کسی عذرخواهی کنه اون تویی. بدو عذرخواهی کن ببینم. خیلی عجله دارم. گوش کن پسر جون. وای چی کار کنم خدایا؟ کیک داغون شد. حالا به مدیر چی بگم؟ کی میخواد خسارت منو بده؟ خسارت تو؟ منظورت از خسارت کیکه؟ به این سادگی ها نیست. اون کیک مال تولد یه بچه بود. میدونی چقدر قصه میخوره؟ تازه باباش از این که دیر شده خیلی عصبانیه. میدونی اینا یعنی چی یا نه؟ نمیدونم. نمیخوامم بدونم. به قدر کافی هم وقتمو تلف کردی. کجا؟ به همین راحتی میری؟ الان میرم پیش پلیس شکایت میکنم. ای بابا به خاطر یه کیک چقدر کولی بازی در میاری. بگیر. چرا نگاه میکنی؟ میخوای بگی کمه؟ بیشترم بدم؟ بگیر دیگه. هی چی کار داری میکنی تو؟ دیوونه شدی دختر؟ حالا بی حساب شدی. دختر دیوونه خل. خوش اومدین قربان. صبح بخیر قربان. شب بخیر. صبح بخیر. شب بخیر. شب بخیر. سلام. شب بخیر. خیلی ممنون. بابا عمو اومده. برو کم دیگه میرسه. من میرم دم در تا بیاد. تو هم یکم رو عمو کار کن باشه؟ این بار کار بوراک سخت شد. بد جوری گند زده. آره دیگه. مثل همیشه بوراک خرابکاری میکنه ما درست میکنیم. اصلا تعجب نمی کنم. درست مثل جوانیای منه. چی کار کنه؟ به عمو جونش رفته. وای خدا حالا چی کار کنم؟ پسرمو چی شد؟ اصلی؟ چرا این شکلی شدی؟ نپرس قنچه. بیچاره شدم. چرا اینجوری شد؟ کار دستی یه دختر احمق. همش تقصیر اون عوضیه. یه پا دیوونه بود. هم پرید جلو ماشین هم میگفت خسارت بده. بعدش هم زد ماشین منو داغون کرد. یعنی چی؟ اون اینجوریش کرد؟ خوب کاری کردی. آخیش دلم خنک شد. فکر کرده بود چون ماشینش مدل بالاست همه چیو میتونه با پول بخره. طبیعیه. دید ماشینم مدل بالاست خودشو انداخت جلو. 100% میخواست تیغم بزنه. خجالت هم نمیکشید. میخواست پول کیکو بهم بده. انگار میشه با پول همه چیو جبران کرد. آره خب عادت کرده همه چیو با پول بخره.
عوضی. برای اینکه دهنشو ببندم میخواستم پول کیکو بدم. پرو پولو نگرفت. بیشتر میخواست. دیوونه؟ همین الان اپلیکیشن دیسون رو دانلود کنید تا یک دوره حل تصویری نمونه سوالات امتحانی پایان ترم اولو هدیه بگیرید. ببین پسر، من که میگم خیلی شانس آوردی. عیب نداره، ممکن بود از اینم بدتر بشه. دیگه مگه از این بدتر هم میشه قنچه؟ 100% مدیر بیرونم میکنه. زود نفوس بد نزن دختر. آقای محترم، من کیکتون رو فرستادم. برای چی دروغ بگم قربان؟ این حرفا چیه میزنی؟ خیلی هرسش گرفته، الان میکشتت. من که میگم فرار کن. اصلی بیا اینجا. ماشینو ببرین سرویس، سریع ردیفش کنم. چشم آقا برای. بابام اومده؟ آره، 100% هم نشسته خبرها رو میخونه. فقط عمو میتونه از پسش بر بیاد. اینجا رو ببین. این چندمین آبروریزی سینم. ما هم جوان بودیم. وقتی هم سنم بودم هم درس میخوندم هم کار میکردم. هم خونه رو میچرخوندم. یادته که؟ میدونم داداش. خیلی خوب. میگردی، تفریح میکنی، مشروب میخوری، ریخت و پاش میکنی، به خیال خودت سر همه رو شیده میمالی، شبانه روز با دخترها وقت میگذرونی. دیگه چرا آبرو حیثیتمون رو تو روزنامه ها میبری؟ ما تو این مملکت جایگاهی داریم یا آبرویی داریم؟ چرا این کارو میکنه؟ حق با توه داداش. کاروبار داره؟ نه. درس میخونه؟ نه. چی کار میکنه؟ هیچی. همینجوری وقت تلف میکنه. وقتشو تمومش کنه دیگه. ببین پسر تو هم جوونه، ولی این کجا اون کجا، خیر سرشون با هم بزرگ شده. داداش ببخشیدا، تو خیلی به بوراک رو دادی. یه هفته از تعطیلی دانشگاه ها نگذشته بود که ولکان آوردم سر کار. فردام که داره میره بودروم. تا آخر تابستونم تو هتل جدیدی که خریدیم کار میکنه. پسر منم میره آمریکا خوش بگذرونه. آره حق با تو، خیلی لوسش کردم. لوسش کردیم. بابا جون، مثل این که در مورد مسئله مهمی حرف می‌زدین. وقتتون رو نمیگیرم، بعداً میبینمتون. بوراک بیا اینجا. آقای مدیر، معذرت میخوام. باور کنین خیلی متاسفم. اصلا نفهمیدم چی شد. چیزی نمونده بود بمیرم. تو اون هند کیک رفت رو هوا. من اصلا بس کن دیگه. به خاطر تو حرفی نبود که بهم نزنه. رئیس هرچی از دهنش در اومد گفت. ارزه نداری یه سفارشو برسونی؟ وسایلتو جمع کن. اما ولی و اما نداره. اخراجی. پسرم تو تصمیم نداری آدم شی؟ مگه 100 بار بهت نگفتم دیگه نمیخوام شاهد همچین خبرایی باشم؟ این بود جوابم؟ بیا خجالت بکش، نگاش کن. بابا جون تقصیر من چیه؟ نباید با دوستان برم تفریح کنم؟ یه جوری برخورد میکنی انگار کار خیلی بدی کردم. دیگه میخوای چی کار کنی؟ من این همه زحمت کشیدم به عنوان بهترین مدیر انتخاب بشم، تو اون وقت میری با دختر خوشگذرانی میکنی که آبروی منو ببری ها؟ تو درست بشو نیستی؟ دیگه تموم شد پسر. تا زمانی که آدم بشی سوار هیچ ماشینی نمیشی. کارت اعتباریتون میگیرم، حسابای بانکیت هم مسدود میکنم. شنیدی یا نه؟ با ولکان میری بودروم، هتلای جدیدی که خریدم و میچرخونی. هر کاری که میکنی زیر نظر ولکان باشه. بابا تو داری شوخی میکنی؟ هفته دیگه قرار برم آمریکا. همه کارامم کردم. آمریکا رو باید به کل فراموش کنی بچه. بودروم هم برات زیاده. برو شک کن، برو نبینم بری گنگ کاری کنی ها. باید این آدم کار کنی، فهمیدی؟ بابا من که از هتلداری سر در نمیارم. عیب نداره پسرم، باید بگیری. بابا کوفت. بابا تو این پیشنهادو به عمو دادی؟ بوراک نفهمه.
عجب داستانی شد. مثلا من میخواستم دیگه نیام اینجا، ولی دختر این یه نشونه است. تو هم با من بیا. کجا؟ بودروم؟ آره، با هم کار میکنی. نمیدونم، به نظرت میشه؟ چرا نشه؟ مدیریت هتل داره عوض میشه، برای همینم نیروی جدید استخدام میکنن. من باهاشون صحبت میکنم، حقوقشون هم خیلی خوبه. تو یه هفته به اندازه یه ماه پول در میاریم. میدونی یعنی چی؟ هیچ خرجی هم نداریم. جای زندگی و غذامون هم از طرف اوناست، هم مسافرت هم کار. حیف همچین فرصتی نیست. نمیدونم، یعنی مامانم اجازه میده؟ آخه چرا اجازه نده دختر؟ هتل خیلی لوکسیه. تازه مگه تو پول لازم نیستی؟ دانشگاه قبول شدی، ولی اگه پول نداشته باشی نمیتونی بری. یه فصل اونجا کار میکنیم، یه دنیا پول در میاریم، بعد با خیال راحت درس میخونی. راستش فکر کنم درست میگی. زود با مامانت حرف بزن، بهم خبر بده. باشه؟ باشه حتما. گیر داده. حالا باید چی کار کنم پسر؟ همش تقصیر توی ولکان. به من چه ربطی داره پسر؟ آخه مجبوری اینقدر آدم حسابی باشی؟ پسرمو خودتو ناراحت نکن. بودروم اونقدرم جای بدی نیست. ببین من میخوابم، تو کار میکنی. گفته باشم؟ مثل همیشه. از صبح با چایلا حرف نزدم. حتما عصبانی شده. موفق باشی. چه عجب. بفرمایی. چه خبر چایلا جون؟ چی کار میکنی؟ چی کار میخوام بکنم براک؟ از صبح منتظرم در مورد کار دیشب توضیح بدی. منتظر توضیح؟ ببین عزیزم، اون خبرها چرت و پرتن. اون دختره دوست دختر ولکانه، به من ارتباطی نداره. چی میگی براک؟ دوست دختر ولکانه؟ جدی میگی؟ آره، ولکان زودتر رفته بود، واسه همین فکر کردن دختره با منه. وقتی دیدم دارن عکس میگیرن عصبانی شدم. این خلاصه قضیه است. نکنه تو فکر کردی دختره با من بوده؟ خب معلومه که فکر کردم، ولی حرفتو قبول میکنم. من چشمم تو استانبول. خب وقتی ازت دورم هزار جور فکر میاد تو سرم دیگه. در عوض آخر هفته با همین، بعدش هم تا آخر تابستون میریم آمریکا، لذتشو میبریم. راستش برنامه من که رو هواست. چطور؟ بابام از قضیه دیشب عصبانی شد، گفت نمیشه برم آمریکا، باید تا آخر تابستون تو هتل بودروممون کار کنم. مثلا میخواد منو تنبیه کنه دیگه. یعنی نمیتونیم بریم آمریکا براک، نه؟ چون بابات گفته تو هتل کار کنی. خیال کردی همچین دروغی رو باور میکنم؟ ببین اگه دوست نداری با من بیای آمریکا میتونی راحت بگی، نیازی به گفتن این دروغا نیست. چه دروغی بابا؟ من دروغی نگفتم. سر از کار این زنان در نمیارم به خدا. معلوم نیست چی رو باور میکنن چی رو باور نمیکنن.